دنیای مهاجرت دنیای چالش است. میفهم که دنیای مهاجرت دنیای مشکلات است، اما ما دیدگاه ما می است که بیایم امی چالش ها را و امی مشکلات را بیایم یک فرصت تبدیل بکنیم. ولو پس افغانستان میریم یا بیرون از افغانستان میریم، حداقل ما با یک مهارت خاص به اون کشور بریم. و انگیزه ما این بود که ما بیایم فرصت ها را برایشان ایجاد بکنیم و مبارزه علیه افسردگی و علیه دیقه و خستگی اطفال عزیز خود انجام بدیم. مرکز آموزشی که ما ایجاد کردیم 8 ماه پیش در ساحه بارکاو بود و ما زمانی که ساحه بارکاو دیدیم یک ساحه نیازمند بود و سخت مردم دنبال یک مرکز آموزشی بود. ما آمدیم مکتب ایجاد کردیم که فعلا خوشبختانه اینه که ما مجتمع آموزشی خانه سبز به این معنی که در این مجتمع مکتب هست، در این مجتمع زبان انگلیسی هست، در این مجتمع بخش زبان اردو هست و در کنار گپا ما یک بخش خاص برای سوادآموزی بزرگسالان داریم که خوشبختانه فعلا تعداد شاگردان در ارتباط با سوادآموزی داریم که خوشبختانه اونا فعلا خب میتونن که طول 3 ماه 4 ماهی که اینا آمدن اشتراک کردن اینجا خوب میتونن بخوانن، خوب میتونن که بنویسن و این افتخار برای ما. یک افتخار دیگه است که ما تونستیم برای 17 نفر ما زمینه کار را ایجاد بکنیم. 7 نفر از اینا از طبقه ذکور است و متبقی از اینا از طبقه اوناس هستند.